ساقی کجا؟ ساقی شیراز و تهران و یکی ساقی گل، ساقی ماری، ساقی مشروب، ساقی مواد. اصلا سبک زندگی روستایی یوتیوب یا سبک پردرآمدیه. یعنی آقا تو با تو کشاورزه، طرف درآمدش هست مای $100,000. قلول نکشید، مشروب در خودت تریاک کشید. اگه قدرت نگاتت نبی بار اول دوم شاید سوسکی رد بشه، ولی بار سوم چهارم اگه حالا بیا ما هم یه نخ بزنیم دیگه. گپ اینستا یکی از بچه‌ها چه خیلی باحالش فرستاد بده راجبش صحبت بکنیم. طایفه ما تتو بده ولی تریاک یه چیز خیلی عادیه. آقا امروز ما راجب یک موضوع کرد کلیشه‌ایه ولی اعتیاد صحبت بکنیم، مخصوصا داخل سن کم. آقا متاهم ممتارقم خشونده به قسمت 5 پادکست گل ماچ. آقا اول داستان ما بگم که دم تو گرم خداش گل تو کاش ویدیو قبلی بیشتر از 16,000 بار دیده بوده. دم تو گرم بیشتر از 500 بار از هم دیگه تو فرستاده و کلی فالوور مگلت. ادامه آتی که بیشتر دیده ببین و از نظریه شما بیشتر استفاده بکنیم، چرا که این قسمت پادکست هم از دل نظریه شما درونده. خب برو بریم ستون من. موضوع اروز خیلی حیاتی و حساس اعتیاده، راجع به صحبت بکنیم. ستون به نظر تو چرا ته منطقه خون اعتیاد مهمک باید بار منفیش نیسته؟ چرا اعتیاد صرفا از مواد خیلی سنگین استفاده به و مواد باز خطرناکی مثل گل، مشروب، مثل تریاک خیلی شناگ طرف معتاده؟ البته نه اینکه کلا نگتا، ولی به صورت بار منفیش نیسته و انقدر زیاده که اونگاه عادی آورده. قبل از اینکه جواب سوال تو هم بذار راجع به یه چیز صحبت بکنیم، چون داخل منطقه خومو اعتیاد بیشتر درگیر نسل پوسیا بیشتر درگیره، پوسیا بیشتر درگیره و حالا پوست مرد بیشتر درگیره و دوتیا درگیر نیست. شاید دوتیا وقتشو بگید که آقا یا زینیا ما چرا باید پادکستی گوش کنیم؟ اگه دو تا یا خانومی که پادکستی گوش کرده احتمالش هست یکی از اعضای خانواده‌ات کوکو تو، با تو، آمی تو، نمیدونم یکی از اعضای خانواده درگیر قضیه ببه یا در آینده داخل یه جمع قرار بگیری که به ناچار وارد مقوله ببه و تو هستی که از جلوگیری بکنه. خیلی خوبه که راجبش آمار و اطلاعات و به جامعه احتمالش هستم کسی که الان بچه مصرف کرده فردا روز پارتنر تو ببه، شوی تو ببه. پس خیلی تو جامعه مهمه که بهش پرداخته ببه. اگه خانم جدی بگه لطفاً و پادکست گوش کنه و به اشتراک ونسه. به نظرت اعتیاد چینه وارد جامعه خومو بوده؟ از کی اعتیاد؟ آره چیزی از دقیق نبگی از کی، ولی خب به نظر ببین ما شنفته خب یعنی وچو واگرده خب باگپی تو بابایی تو بخالی تو تاگت خب که آقا از قبل وجودش بوده. اصلا یک چه فکتی هستی که ته زمان قاجار بذار از لو خانم که دقیق به ته سال 1289 ته ایران زمان قاجار به صورت قانونی خشخاش کشته بوده، خرید و فروش و حتی صادر بوده و اصلا یعنی حتی داخل منطقه خوم هم خشخاش کشته ما هم شنفت منطقه خوم خشخاش کشته بوده و شنفرته و به مرور زمان دیگه هی قضیه هنده حالا و دنیا امروز نزدیکا بوسیم از بین چده و هو دیگه اصلا قانون چسبونده، چون قدیم قانونی نبوده. سر همه به نظر ما چون خیلی قدیم بوده زمان قاجار ته منطقه خوم وجودش بوده و متاسفانه به مرور زمان مصرف بیزنسیش از بین شده و اعتیاد و معضل تبدیل بوده متاسفانه. البته که گفت از سن کم از قدیم بوده، ولی خب از سن برا اچسته شدم بیشتر بهونه درمان طرف مثلا کمر دردی، زانو دردی چیش بوده اچسته شدم، ولی الان سن اعتیاد خیلی وازرونده و خب کلا بحث درمانه چده حالا بیشتر بحث سرگرمی بوده اونگاه. یعنی کسی دیگه به عنوان درمان بهش نگاه نکو، طرفشون که اصولش سر چده شدم. یک سن کم دلیلشه به نظر ما، یعنی یک کاتگوری نی بذار راجبش صحبت بکنیم که چرا اصلا اعتیاد سن کم واردش بوده. چند تا دلیل اگه این دلیل خود مگم تو دلیل خود بگی که چرا سن کم واردش بوده و هر مقوله‌اش هم باز شده کنیم راجبش صحبت بکنیم. یکی که دسترسی بهش چون قدیم سخت نی، خیلی آسونه، نبود سرگرمیه و ای که عادی سازی بوده. سه تا از کاتگوری‌هایی که به نظر ما سه تا از توپ موضوعایی که سن کم راحت اگرکوفیچ شده. به نظر ما هم دو تا دلیل دیگه هست. یکی که کمبود اعتماد به نفس و قدرت نگاته در برابر کسی که به تعارف کرده‌ایه. یکی دیگه هم نبود اطلاعات کافی راجع به خود مواد و ضرریایی که مواد دوش هسته. حالا بده باز شو کنیم. خب موضوع اول ما راجع به صحبت کنیم
دسترسی خیلی آسون به موادی ها. چرا اینقدر دسترسی بهش آسونه؟ اگه خورده بر بگردیم مثلا تا سن ما الان 32 سالمه، 33 32 بر بگردم مثلا به 15 16 یا 10 سالگیم، دسترسی اینیا خیلی سخت و آقا طرفش از واقعا معتاد ببه ساقی کجا، ساقی شیراز و تهران و ساقی راه دور، یعنی تا اگه تصمیم مواد بهش دسترسی پیدا بکنه باید راه دوری از چه راحت نمود. ولی الان متاسفانه هر دی یا ساقی وجودش، یکی ساقی گل، ساقی ماری، ساقی مشروب، ساقی مواد و اینقدر دسترسی بهش راحته و اینقدر از نظر مالی ارزوه که راحت اچه شو سمت سن کم. و یه بدینه دیگه هم که وش هستیم که ساقی اولا دوم سوم که کار اشتباهیه، یعنی چیز تایید شدنی، ولی بازم ساقی دیگه وجدانش نیناگه که طرف آقا تینیجر 15 سالشه 14 سالشه تشنفرشون مهمه که طرف پول در بیاره. حوصله قضیه دیگه هم دسترسی راحته، هم ارزو، هم ساقینیا دیگه به هر کده داد فراتات و خیلی خیلی موزله و تسن کم درگیرش بداده. موضوع اولی که بهش فکر کردم دقیقاً. ببین ستونم خمو همیشه راجع به سرگرمی صحبت می‌کنه، یعنی ریشه خیلی از مشکلات داخل سرگرمی اومده. البته موضوع قبلی هم که میگم در قسمتی قبلا بخش سرگرمی اومده. ببین مثلا ما خون وقتی که 15 سالم بوده و داخل ده بسم سرگرمی چه بوده؟ نهایتش بوده که با 4 5 نفر اکیپی بوده اچسیم دور من کجا داخل یه منطقه‌ای که نهایتاً 10 دقیقه سرتا باشم ادا بشه و سالت سره هر چه توی که به سرگرم بشه، یا خواهش التماس 10 نفر بگو هفته یکی دو بار تیمی جمع ببین چیم با هم فوتبالی بازی بکنیم. ولی حالا یک سوالی مطرحه، آیا کمبود سرگرمنه دلیل منطقی نیست که یک آدمی بشه سمت اعتیاد معتاد ببه؟ ببین ما قبولم نی. الان یه چیزی هست منطقه خوم خیلی از بابت عقبش گرفته، در کمال احترامی که مؤسسه کسایی که تلاش کرداد سعی کرداد خجلو بکشند، منطقه چیزی که مددا از دید ما بازم اگه هر نظری دادیم نظر شخصی ما دلیل بر درست بودن نی، شما هم نظر خودتو بگی. تو منطقه خوم نه دسترسی به کرخ یک کوچولو راحت، یعنی همیشه آپشن دبی، کویت، قطر، بحرین، عمان وجود داشته و تو پیش زمینت یه جای از کار وجود داشته و زیاد به موضوعات فکر نکنیم. یعنی اگه اوکی بمبوز زندگی مکنم تو 15 16 سالگی، بعد اگه مکر بکنم اچوم یکی از کشورها کار کنم، ولی تو جامعه غیر اچومی زبان زیاد اینه نی. یعنی طرف از سن کم الان مخصوصا الان یاد گرفتاد که چوب بکند، به جای که دیورو چه مثلا یکی 5 6 نفرای معتاد ببه، طرف اینفلوئنسر، یوتیوبر، ادیتور، خدمتت عرض کنم دیگه چه کاری ادمین پیج. و از نظر ما الان دیگه بگیم سرگرمی وجودش نیخوا یه سری کمکاریه و همیشه خودمون نسل زد نسل قبلش اگیم که خود مورد حجم قرار گرفته از سمت گوتیو به متوجه نبوده، ولی ته مقوله به نظر ما کمکاری از سمت خومه. چرا خومو نکرکنیم کریا بکنیم؟ مثال بزنم پادکست خومو. الان پادکست ما یک جوان 16 ساله بلوچی اوای ادیت کرده، اصلا هر ادیت قسمت 2 میلیون پول از ما واسه. چرا یا خودمونین ادیتور حرفه‌ای نبه؟ چرا یا خودمونین تامنیل زن حرفه‌ای نبه؟ ادمین پیج نبه؟ نکنی ها. ولی تو جامعه‌ای که خود مؤسسه جامعه و گوتی کمه، خیلی بیشتابه ها. و ما تو بخش سرگرمی متاسفانه حق یا بخشی حقتم، ولی یا بخشی کمکاری دیدم که به نظر ما شدنی همونه. یعنی جایگزین خیلی وجود داشت. جایگزین همونه گفتم سرگرمی زیاده بله نی یا فوتبالی. قبلا ما گفته بحث مهاجرت راجع به قضیه صحبت می‌کردیم بهش ناپردازیم، ولی اگه تو یک جوان 15 16 ساله‌ایه و به بهونه که آقا ما سرگرمی نیم ما کریم نی بکنم چدا خود درگیر اعتیاد کرده، واقعا اشتباهه. ته مخصوصا منطقه خودمونی‌ها چون روستاییم، اصلا سبک زندگی روستایی ته یوتیوب یا سبک پردرآمدیه. یعنی آقا تو با تو کشاورزه 0 تا 100 فیلم بگیر، آقا یه چقدر راحت بگم تو ننت نو واپو خوای آقا ایده اگه اجرا نکنه ما یه روز خودم اجرا کنم بره مراحلی که اصلا نشه صحبت بکنه، نشه تصویر تو کادر، مراحل ساخت من نون خمیری نون نازک. آقا بگیره قسمت یوتیوب آپلود بکنه، هیچ چی مش نبگی، فقط هم شورت ونسه، ته شورت هم فقط ونسه. طرف درآمدش هست مای $100,000. یعنی یه چیزیه که تو اگه بابا فیلم کوپره ولی واقعی آجی یه چیزی وجود داشته. نه جدی آجی یه چیزی وجود داشته. واقعا راسته خیلی راحت تکرار کنه بشه سمت بیزنسیایی که داخل سوشال میدیا وجود داشته، به جای که وقت الکی سرگرمی کنه. ولی یا اگه آدما تو محدودیت‌ها و ستاره تبدیل بشه سگ سوبر. موضوع بعدی راجبش صحبت بکنه عادی سازی. ببین
در مورد کاتگوری عادی بعدی. سازی کرده اعتیاد داخل منطقه خودمونی بخش زیادی شده گردی و خانواده و وقتی که یکی ابنی با شو کوکاشو باشو درگیر اعتیاد دو تا حالت چسب وجود داره، یا اینکه کلا زوته به از داستانه، یا اینکه چون از بچگیش دیده خیلی چسب عادیه و حتی داخل سن کم بچه‌ش سمت. و خب یک معضلی که راجع به اعتیاد صحبت کردم، بچه من خسکه معتاد نیستم آقا. خسکه خوشدو. خب ببین وقتی که داخل سن کم ابینیش از عادی و یک معضل خیلی گوتی که وجودش هست داخل جامعه خودمونی، داخل جمعیت خانوادگی، داخل دور همینیا جلوی بچه که بده نیت قلون نکشید، مشروب بوده خورده، تریاک کشید و خب این خیلی تاثیر منفی وش هست، خیلی باعث عادی سازی شبه. و تو یک خاطره هستی که همیشه اصلا ما تعریف کنه راجع به کسیایی که شوی بچه داخل کافه یعنی ما یه رفیق زال شرط تو زال خوشدو زال کی ما برهای یا تینیجرن ما نه اوکیه تینیجرن ما همین که تا هاش گفت اصلا سرگرمینی ما تده اچیدیم کش مونه داخل ساعت 7 و 8 دیگه آجی ما از ساعت 3 پس این که هوا هونو کده بود تو ویستو اچیدیم در با ماشین کش مونه داخل تا ساعت 8 دیگه آجی بیکر بودیم چوب بکنیم همه جا چیدیم 100 بار کوچه 100 بار دشت و دمن. یک چند وقت یه جایی هست تده ما به اسم دلواری اچیدیم اشاسی موندی دلواری کجا دقیقاً جاده‌ای که ادا وارد دهبه خروجی ورود دنیا همه مشخصه که چه دوی در کندوی ما اچیدیم میگه اشاسی من صحبت کرده یا چند وقتی موندی حاجی ماشین چه دوی ته منطقه خوبم کافه خیلی خوب بابه دیگه اچه ته کافه نیت گروه یا سری استفاده مثبت کنت خانوادگی اچه دارم نو ادا پخت بگو کباب بگو بخن بازی فلان یا دایم هست مرد مثلا یکی 5 نفر 10 نفر 20 نفر و ویالون سرود شاید ویالون نزنه. ما با رفیق مو واسدیم گفت خب حاجی چو بگنیم این ظلمه. ببین ما از وقتا به فکر خانومیا بودیم خدا شاهد ما نگفت اوکی این مردیا خیلی نامردی کرداد. اوقات قشنگ ساعت 8 و 9 اکیپ تو عدسه دچت کافه هست ویالون زتا زنه بدبخت باد خونه تو وین سرمای زمیستو یا تو ویستو گرم هیچ سرگرمی نیم اوشنی اون گفت حاجی چو بگینیم ما گفت اوکی اچیم آژیر پلیس واسیم آژیر واقعا پلیس ته چه افرشت منوچو خلاصه صدای آژیرم سیستم ماشین هم سیستم خفن یودا آژیر موقت از وصل کنیم لسر ماشین آهنگم باند مو هم خفن آهنگ وی بعد داخل کافه هم آخه همه جو ببین تاریکه حالا من تاسو بگم یعنی آجیره تا ما گفت کاری اکنیم اچین کسایی که ویالون زتاد مصرف کرداد مو ببینید فکر بکنید پلیس سری جمع کنید بگو خد وچ ولی خانواده و بچه‌هاشو مو گفت که بیشیم چو به آقا ما سری اولیه خورده استرس هم مود و چیدیم آجیر نسمو که چراغ خاموش تا یه فاصله نزدیک به من اکیپی که ویالون کشیده ویالون زتاد سودونه تو یک دفعه چراغ روشن مو که آژیر منبرانه ویو ببین ستونم باورت نابه کمتر از 5 دقیقه یعنی اون گفت چیشون تفتای سودو چون مورو ملخ پراکنده بودید چه دید همه سمتده اون گفت چقدر خفن ستونم ولی گوشو ویالون زتاد اینقدر ترسش نیست چه ترسه آجی ما بودی خیلی باحاله حالا بچه بودیم سرگرمی و در کنارش باعث بودیم که اینای کاری ترک بکند و بچید آجی چه باحال فوردشو پاسپورتشو کار ماهی بوسود اچیدیم تا اکیپی هم مختلف حرکت منظم و یه جای موقع که دیگه به فنا اچیم سر همه قضیه استوب مو که کسی هایی که به خاطر ویالون زتا و دیدن ما دوچار تراما واسد لطفاً اگر تو کسیه که به خاطر قضیه وارد تراما واسه و ما تا صحنه دیدیستیم و فکرت کردی پلیس لطفاً سابسکرایب و فالو بکن این خاطره بالی دونگو بگم تا قضیه. موضوع بعدی که در راجع به صحبت بکنه اعتماد به نفس و نگوتای. ببین معمولا داخل هر اکیپی یکی دو تا هستید که آقا یک چی از زنت بالاخره چی شلو اکنت فلان و معمولا هم آدمیه که جمع شونه دست آدم باحال اکیپ حسابه بشه و همیشه تأثیر میگه از زنت که مصرف نکو تو سکسوبره تو لوزره تو فلانه تو جرأتت نی بچه نبا بده بزود و تو اگه اعتماد به نفست نبی و اگه قدرت نگاتت نبی بار اول دوم شاید سوسکی رد بشه ولی بار سوم چهارم اگه حالا بیا ما هم یه نخ بزنیم دیگه یک رولی بزنیم دیگه پیکی بزنیم تازه هم تاگت
امتحان بکن، تجربه همه چی یک بار تجربه بکن بابا یک بار خود دیگه معتاد نبشه. ما هم دفعه اولی که امضا فکر کنم که معتاد نبشم، ولی خب الان معتاد و هست واقعا داستانه هستی که اعتماد به نفس و راجع به اعتماد به نفس تو پادکست قبلی صحبت می‌کنه، لطفاً گوش کنه. مورد آخرم به نظر ما نبود اطلاعات کافی از خود مبادی‌ها و عوارضی که بعد آجی و چقدر چرت و پرت اگه الان یکیشه گل که اعتیادش نی حاجی. عوارض موشنی معلومه گل عوارض موشنی حاجی. ما یه داستانی بگم از این قضیه. ما ته اکیپ رفیقیام کسی ها بسید که گلشو نکشیده، بالاخره ما معمولا به سکسوبر جمع بسته من میشه ناگم هیچ وقت مصرفم نکرده، شاید یکی دو بار صادقانه بگیم و خیلی کار اشتباهیه، ولی خب صادقانه صحبت کردیم یا من خون بشیم و ما معمولا سکسوبر جمع بستم دیگه. آقا بچه رفیقیام همه سیگار قلوم نمیدونم گل و ما زیاد اهل چیزی ها نبستم، ولی داستانی که من بگم اصلا عوارضش حاجی، ما یکی از بچه‌ها همینش گفت که ما عوارضش نی و مشکلش نی و ببین و یه جای رسید سود ماریو گل چون سیگار شکشی و یک چند وقتی بعد مثلا مصرف یک سالش، خب تو فکر چون سیگار شکشی بعد یک سال یه روز دوباره هم دیگه مدیو آقاش گفت که مگیر نه ده حسابم خورده ساقنه جوابا نداد و فلان. حاجی به صحنه اینقدر ترسناک و شوکاور ما من بگم که همه بشنفت حاجی عوارضش چیه. آدمی که دوست مود و شوگیر نندیسود اوش از دهن در ادامه خوا اینه یوت قیافش اوش از دهن در ادامه نه حاجی حرفش نازد که و اولا به عنوان یه دوست خیلی ما تحت تاثیر قرار میگیرید که آجی چقدر بد رفیقام. ما همیشه سعی میکنم به نحوی کاری بکنم که رفیقام شو دور نچد، حتی با که تجمع شو بسم شایعه اگه دیگه با پولا با بی پولا بودم، با معتادا بودم، با اونا که تو جو میخوابیدن، ولی من از اونا نبودم و حتی سعی میکنم یه خورده اذیت شو کنم. یکی از بچه‌ها همیشه شزو میگن مزاجی ول بکوجی، بعد به خاطر هم بعضی وقتا اصلا سمت ما نادامه با ما ناچو درگاهش آقا آقا مگوت مزو اش ما آقا چشیام چوه، چون کسی که ماری ازو چشاش دیگه رگ خونش ازو درها قرمز و ما گفت حاجی اولی چشات سفید یعنی نفاذالین علزت معمولا که رنگ سفید آبه. ما گفت حاجی نفاذ نه چشات اولیه چیزو سباناش ما بلاکش کردیم که لاش. راجبه داستان ما یه خاطره اومد یه بار به خاطر سعی یعنی بحث بود که بگم که آقا مکو ویچ خانواده‌اش بگلت بگه آقا مکو دیگه به فنا شده کسی که به نه ما به عنوان رفیق احساس مسئولیت مکه ولی خب به نظرم تاثیرش نبوده. نه اش بوده با طرف خوشش به حزب در نهایت که بله 100% خاطره‌ای که موثر راجبه اطلاعات یه بار ما فکر کنم 13 14 سالمون داخل جمع خانوادگی نوستیم. آب تیم تایمه هم لیمو با یکی از بچه‌های فامیل که با هم خیلی اوکی بودیم و همیشه با هم بودیم خیلی زوم بوده یا چوب کرداد با هم و فلان. فکر کنم که ما مثلا ما سکسوبرتر از حرفیم. آقا جمع واسودیم یه دفعه بحث شو راجع به همین جوونی‌ها و مصرف کنت و فلان و اینا. بعد ما هم خیلی احساس شاخ بودنم که شروع که جمع دست که دسته صحبت کرده آقا مواد فلان اسمش هسته فلان طریقه مصرف به تاثیراتش فلانه مواد اگه بزنه چشم سر خودم ببین یعنی نه که حالا ادعا بکنم خیلی ادونم ما به هر حال از یک بچه 13 14 ساله که میوه راجع به بیا داخل جمع خانوادگی یه دفعه راجع بهش صحبت بگو خیلی شوک برانگیزه. یک دفعه یکی از بزرگیای جمع میاد جلوی صورتم تو از کجا دونه چند بارت زده میگه دلش شیک بندری نه اینش که آرسی چشیات چرا قرمزه نگاه داداش علتون که بی خیال ما هیچ چی ندونم. خلاصه که آجی عوارض بگیم بذار ما یه چی هم بگم اضافه کنم. گل عوارضش اعتیادش اختلال دو قطبیتی اسکیزوفرنی دو قطبیتی نه ببین گل یه سری هست که زمینه یه سری بیمارینه روانیشو هسته و گل باعث تشدید مثلا تو حالت عادی شاید اسکیزوفرنیش نیسته ولی وقتی که بار اول
گل مصرف کنه باعث تشدید موارضه و از درگیری. کجا دونه اینو مصرف کنه؟ چه؟ چشم چرا قرمزه؟ او اعتیاد بکنه خدایش اصلا چیز واقعا. شوخی برداری نی، مخصوصا گل. اعتیاد همه چیز بده، همه چیز. حتی مصرف ببین قهوه اگه یکی زیاد. اومد جلوی تو گفت گل اعتیادش نی، همه کشو زیر گوشت. نه از چیزا گوشتون اصلا فاصله بگیر. نه ولی شو زیر گوشت. نه بابا چه. خب ستونم به قول هودادکا اگه تا حالا نرفتم NA ولی میخونم دعای آرامش. یک دعای آرامش مناسب بخون. قبل از دعای آرامش ما بگم که کسایی که درگیرش اصلا کسایی که شخص درگیرش بده یا به نوی داخلش قرار شو گلته، ما که ارکنیم داخل یک پادکست اگر حمایت بکنه همچنان ادامات و حمایت تو راجب کسایی که درگیرت روش ترکش NH و حتی یه متخصصیش بیاریم راجبش صحبت بگو که محصه آردی متخصصه، ولی خب نیازه که شما بیشتر حمایت بکنید و حمایت شما و اشتیاقتون نسبت به گل ماچ که ما بکرکنیم آدمیای باسته کر سواد شده کرشو کرده ته انه بوست چو بیاریم صحبت بکنیم. و یه چی بگم قبل از دعای آرامش شد. بله. ببین الان خیلی راحت به دست آورده اطلاعات راجع به مواد مختلف. یک خطی بنویسید داخل چت جی پی تی فلان مواد چه ضرریاش هسته و اگر باز تصمیم تو گلت به چه سمتش دیگه میکنه که تمام تبعاتش برای خودت. هودادکا اگه تا حالا نرفتم ان ای ولی میخونم دعای آرامش. خداوند آرامش عطا فرما تا بپذیرم آنچه را که نمیتوانم تغییر دهم، شهامتی که تغییر دهم آنچه را که میتوانم و دانشی که تفاوت این دو را بدانم. ستون من حالا تا هفته بعد.